عروسی عجیب و غیر قابل باور زهرا الهام با جمال مبارز در کشور استرالیا. افشای حقایق و رازهای پشت پرده زندگی زهرا الهام کاملا بدور از تصور. زهرا الهام چرا دیگر به کارهای هنر موسیقیش نمیپردازد؟ دلیل دوری زهرا الهام از هنر موسیقی چی بوده است؟ افشای رازهای ناگفته درباره زهرا الهام و جمال مبارز کاملا بدور از تصور. من در این ویدیو پیرامون حقایق این ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار تک تک از شما دوستان نهایت ارجمند کانال دنیا اینفو. شما رو خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب و دیدنی این کانال. اگر دوست کانال دنیا اینفو باشید، پس برای حمایت هرچی بیشتر از این کانال علامت سابسکرایب رو فشار دهید تا بیننده ویدیوهای جذاب و دیدنی کانال دنیا اینفو باشید. زهرا الهام دختر خانم هنرمند، چهره شناخته شده، مطرح و محبوب در میان مردم افغانستان است. علاقه‌مندان و دوستداران خاص خودش را دارد. زهرا الهام عاشقانه هنر موسیقیش را در میان مردم افغانستان ادامه میداد و هنر موسیقیش از مرزهای افغانستان عبور کرده بود. آهنگ‌های دوگانه زهرا الهام با لیلا خان، هنرمند مشهور پاکستان، به اوج شهرت و محبوبیت وی را رساند. زهرا الهام در کشور پاکستان بزرگ شده بود، ولی علاقه‌ای که به هنر موسیقی داشت، وی به کابل برگشت و در برنامه رقابتی ستاره افغان اشتراک کرد و توانست در این برنامه رقابتی مقام اول را از آن خود کند. این همه در حالی است که زهرا الهام بعد از تحولات سیاسی حاکم در افغانستان رخت مهاجرت به کشور استرالیا بست. وی در کشور استرالیا هم به کارهای هنر موسیقیش پرداخت و همواره کنسرت‌های برای دوستداران و طرفدارانش برگزار می‌کرد. تازه تصاویر زهرا الهام در صفحات مجازی دست به دست می‌شود که زهرا الهام با جمال مبارز، هنرمند جوان کشور، در استرالیا نامزد شده است. دلیل این که زهرا الهام چرا از هنر موسیقیش به دور است تاکنون به گونه واضح و آشکارا معلوم نیست، اما زهرا الهام با جمال مبارز در کشور استرالیا زندگی دارند. من آرزوی خوشبختی، موفقیت و کامیابی برای این هنرمند با جمعی از هنرمندان افغان از بارگاه عزت الله ازال تمنا دارم. عزیزان و همراهان ارجمند کانال دنیا اینفو، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با دوستداران و طرفداران زهرا الهام به اشتراک بگذارید. تا درود دیگر تک تک از شما نازنینان ارجمند کانال دنیا اینفو را بر لای منان امانت گذاشته. موفق کامیاب باشید.